با سلام خدمت شما دوستان عزیز، بنده مهدی صدیقی نسب. تو این آموزش میخوایم با هم دیگه بریم از سایت فری پیک و عکس پریمیوم که هستش میتونیم اینجا عکس رو دانلود کنیم بدون واترمارک و پاک کننده بک‌گراند خودمون هم ازش استفاده کنیم. بک‌گراند عکس رو پاک کنیم و فقط این وکتوری که وسطش هست و ازش استفاده کنیم داخل کاورها، پوسترها و داخل ویدیوهای خودمون و زیباتر بشه کاورهامون و اون عکسایی که درست میکنیم. و این عکس رو چطوری دانلود کنیم؟ طبق آموزش قبلی که گفتم بهتون کلیک راست میکنید و اینو انتخاب میکنید و گزینه اولی میزنید تا این تب براتون باز بشه. این پنجره باز شد. یکی از اینا که واترمارک نداره انتخاب میکنید. حالا معمولا این پایینی ها واترمارک نداره. انتخاب کردید میزنی و این تب، این برگه جدید باز شد. میتونید اینجا برای خودتون کلیک راست کنید دانلود کنید. اگر با گوشی هستی انگشتتو نگه دار و ذخیره عکس رو بزن. وقتی ذخیره کردی میای اینجا عکس رو انتخاب میکنی و عکسی که دانلود کردی و بهش میدی. این دکمه رو میزنی ریموو بک‌گراند میزنیش و اینجا برات کارا رو انجام میده و بک‌گراند عکس پاک شد و میتونی حالا دانلود کنی و از این عکس استفاده ببری. و اگه خواستی بازم عکسای دیگه بود استفاده کنی از این سرویس، اینو میزنی و دوباره عکسای دیگه رو بهش میدی. ممنونم تا اینجای آموزش با من همراه بودی و اگر این سرویس به دردتون خورد، اگر این آموزش به دردتون خورد، برای بقیه هم بفرستید استفاده کنن.